نام ایزد یکتا. امروز یک شنبه، فکر میکنم 14 تیر باشه، تیر 1405. پیشوا ورامین، تعداد 57 تخم کبوتر بلند پرواز ایرانی به پرواز در اومد برای یه رکوردگیری. امیدوارم که امروز روز خوبی واسه هم ما باشه، هم همه عشقبازای ایران. نمایی بسیار زیبا از طلوع خورشید. ساعت 5 صبح و نمایی از ماه زیبا و نمایی از پیشوا. درجه هوا فکر میکنم حدود 43 درجه باشه. البته اینجا پیشوا هوای خیلی بدی داره، همراه با گرد و خاک، و همیشه هم از اون عددی که درجه هواش گفته میشه، من فکر میکنم 1-2 درجه بیشتر باشه گرماش، چون واقعا خیلی گرمه. ای جان، چقدر قشنگ دارن بازی میکنن. برید به امید ایزد یکتا. فعلا سعی میکنم از فرودشونم فیلم بگیرم و برای شما عزیزان عشقباز یه فیلم قشنگی بذارم. به امید دیدار.